بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة على سیدنا و نبینا محمد و آله الطاهرین و لعنت الله على اعدائهم اجمعین. منابعی که از او اسلام و دین استخراج میشه دو تا منبع است، یکی قرآن و یکی سنت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. قرآن کلیات رو بیان کرده و سنت پیغمبر اکرم هم شارح، مفسر و مبین قرآن است که در خود قرآن هم آیاتی رو خداوند متعال نازل فرموده است که به مردم چنین القا کرده است، قرآن رو باید پیغمبر شرح کند که لتبین للناس. یا رسول الله، ما قرآن رو نازل کردیم لتبین للناس، که شما برای مردم بیان کنید. سنت پیغمبر به چی گفته میشه؟ عمدتاً به سه چیز سنت پیغمبر گفته میشه. یک، تمام گفتار پیغمبر سنت پیغمبر است. این هرچی پیغمبر فرمودن، تمام قال رسول الله ها سنت پیغمبر است. دو، تمام رفتار پیغمبر سنت پیغمبر است. گاهی پیغمبر چیزی نفرمودن اما یک کاری را انجام دادن که در مقام بیان بودن، این هم سنت است، این هم دین است، این هم وحیه. نکته سوم، گاهی نه، پیغمبر اکرم فرمایشی نفرمودن، کاری هم انجام ندادن، اما یک کسی جلوی پیغمبر یک کاری را انجام داده، حضرت سکوت کردن و تأیید کردن. به اعتبار علما میگن تقریر پیغمبر، یعنی پیغمبر اکرم اون کار رو تأیید کردن. این هم سنت پیغمبره. پس سنت پیغمبر به عنوان نیمی از معارف اسلامی، نیمی از مرجع گرفتن احکام، اخلاق، اعتقادات اسلامی مطرحه. خب این سنت در احادیث کاملا متبلور است، اما متاسفانه کسانی که خودشون رو اهل سنت مینامند، که فکر میکنن اینها پیرو سنت پیغمبرند، اما دقت نمیکنن از کسانی دارن تبعیت میکنن که اونها با سنت پیغمبر درگیر بودن. ابوبکر و عمر و عثمان و تابعینشون، اینها کسانی هستند که از نوشته شدن، نقل شدن سنت پیغمبر، یعنی همین احادیث، یعنی همین گفتار پیغمبر جلوگیری میکردن. برخی از اینها حتی نه تنها جلوگیری میکردن، بلکه جسارت رو به اونجا میرسوندن که حدیث پیغمبر را آتش میزدن به بهانه های مختلف. لذا من اینجا دارم عرض میکنم، آی کسانی که خودتون اهل سنت مینامید، اگر مرادتون سنت ابوبکر و عمر است، که هیچی، که ظاهرن هم همینه، شما پیرو به سنت ابوبکر و عمرید، نه سنت پیغمبر. چرا؟ چون کسی که پیرو به سنت پیغمبر است، از کسانی تبعیت می کند که اونها نسبت به سنت رسول الله احترام قائلند، حرمت قائلند، نه اینکه سخن پیغمبر رو آتش بزنند، نه اینکه قال رسول الله رو ممنوع کنند. لذا دقت کنید، یکی از کارهایی که متاسفانه بعد از پیغمبر اکرم رواج پیدا کرد و متاسفانه به دست ابوبکر هم این قضایا آغاز شد، عمر تکمیل کرد، در اصل عثمان به اوج رسید، در اصل معاویه ابن ابی سفیان دیگه در یک حد اعلای قرار گرفت، بحث منع تدوین حدیث، و این حکم کردن، فرمان دادن آقا قال رسول الله ممنوع، نوشتن حدیث ممنوع، نگهداری حدیث ممنوع. من نمیفهمم اینایی که دارن هی میگن آقا ما پیرو پیغمبریم، پیرو پیغمبریم، چرا باید حدیث پیغمبر رو نقل نکنن؟ چرا باید از قال رسول الله بترسن؟ چرا باید از قال رسول الله گفتن جلوگیری کنن؟ نه تنها جلوگیری میکردن، بلکه در موارد متعددی تاریخ ثبت کرده است که ابوبکر و عمر و دیگران حتی بسیاری از احادیث پیغمبر را نعوذ بالله آتش زدن. بینندگان عزیز، شما اگر مسلمانید، اگر نسبت به پیغمبرتون غیرت دارید، اینجا باید برآشفته بشید، باید تحقیق کنید، ببینید واقعا کسی که چنین جنایتی را میکند میتوان سنت رسول الله را از او گرفت؟ کسی که سنت را آتش میزند، روایت پیغمبر را آتش میزند، آیا خودش لیاقت دارد که شما بگی آقا من سنت همین پیغمبر را از این آقا میگیرم؟ این معقول نیست. من یک سند رو امروز برای شما نشون میدم، دال بر این که اولین کسی که احادیث پیغمبر را آتش زد ابوبکر است. کتاب کنز العمال متقی هندی جلد دهم چاپ الرساله است. دقت کنید، در این کتاب در جلد دهم صفحه 285
که البته این حدیث در جاهای دیگه هم نقل شده دیگه، خودتون میتونید مراجعه کنید. دقت کنید، بابون فی آداب العلم و العلماء، فصلون فی روایت الحدیث، در سرفصلش آمده. حدیث شماره 29460، دقت کنید، راوی عایشه است. این اصلا باید کنار این حدیث، اگر کسی غیرت نسبت به رسول الله داره باید بشینه و اشک بریزد. عایشه چی نقل میکنه؟ قالت عایشه جمع ابی الحدیث عن رسول الله. عایشه میگه پدرم ابوبکر یک سری از احادیثی رو که نوشته فکانت خمس مع احادیث، 500 تا حدیث رو پدرم ابوبکر از پیغمبر اکرم جمع کرد. فبات لیله یتقلب کثیرا، دیدم شب ناراحت، هی به تعبیر من از این پهلو میره به اون پهلو میره، منقلب است. عایشه میگه که فغم منی، ناراحت شدم که چرا پدرم ابوبکر ناراحته. فقلت تتقلب لشکوا او لشیء بلغک، گفتم آی بابا، عایشه به پدرش میگه، گفتم ای پدر، مریضی داری، مرض داری، کاریته، چطورته که هی از این پهلو به او پهلو عرض کنم میغلطی، خوابت نمیبره. فلما اصبح، میگه وقتی که صبح شد، قال ابوبکر چنین گفت، ای بنیه، ای دختر من، هل امی الاحادیث التي عندك، او احادیثی که دیشب بهت دادم نزد تو نگهداری میشد نورو بیار. عایشه میگه فجئته بها، او 500 حدیث رو آوردم دادم به پدرم ابوبکر. فدعا بنار، آتش خواست ابوبکر، فاحرقها، همه اون 500 حدیث را آتش زد. دقت کنید، 500 حدیث پیغمبر را ابوبکر آتش میزنه، به چه حساب؟ توجیهات مختلفی شده. یکیش اینه که آقا ما میترسم احادیث با قرآن قاطی بشه، بعد قرآن تحریف بشه. این دلیل بر این است که خلیفه قرآن هم نمیخونه. چون ببینید الان شما اهل تسنن بعضیاتون هستند که بچهای 6 7 سالتون حافظ کل قرآنن. شما دقت کنید، قرآن یه نورانیت خاصی دارد که با هیچ مخلوط نمیشود. بعضی از توجیهاتی که از ابوبکر نقل شده که چرا آتش زد اینها رو، میگه من ترسیدم چون ادیان گذشته احادیث پیغمبرشون با کتابشون قاطی شد و تحریف شد، دیرم از بین رفت، من میترسم دین پیغمبر خاتم هم به این شکل تحریف بشه. اولا ادیان گذشته حدیث با قرآن قاطی نشد، حدیث اون پیغمبر با کتاب آسمانی قاطی نشد، بس چیزی دیگری بود که دین از بین رفت. یا اولا، ثانیا نورانیت قرآن را کسی که با قرآن محشور است کاملا میفهمد. یعنی شما به یک کسی که نابیناست، حافظ قرآن است، درست؟ یک حدیث بیار وسط یک آیه قرآن بگذار، او متوجه میشه که آیه قرآن نیست. اینا همه توجیهات بیخود است، اینا حرفای مفت است. 500 تا از احادیث پیغمبر رو علنا آتش زد، یعنی راه رو باز کرد برای آینده ها. شما الان نمیگید ابوبکر خلیفه اول ماست، شما نمیگید جانشین پیغمبر است، شما نمیگید سنت همین پیغمبر رو باید از ابوبکر گرفت؟ با چه عقلی ابوبکر که خودش سنت آتش میزند، روایت پیغمبر رو آتش میزند، آیا این لیاقت دارد که شما سنت رو از او بگیرید؟ اینا دشمنشون با شخص پیغمبر بود، ما در جاهای مختلف آوردیم سند نشون دادیم. اینا از همون زمانی که پیغمبر اکرم مبعوث به رسالت شدند، به پشتوانه یهود قرار داشتند هم شخص پیغمبر را ترور کنند، هم شخصیت پیغمبر را ترور کنند، هم مکتب اسلام رو بیارن پایین، و در هر مرحله هم یه اقدامی کردن. یکی از اقداماتی هم که بعد از پیغمبر اکرم قرار شد انجام بدن و انجام هم دادن برای که سنت از بین بره و به تبع دین از بین بره، بحث منع تدوین حدیث است. حالا اون چیزی که ما اینجا الان مد نظرمون هست این است، به چه حساب شما از ابوبکر پیروی میکنید که علنا جسارت به رسول الله کرده، سنت پیغمبر 500 تا از احادیث پیغمبر را آتش زده است؟ امیدواریم عزیزان مقدار تفکر کنن، یه مقدار تحقیق کنن، انشالله حق براشون کشف خواهد شد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.